تو کتاب پیدایش همینجا به قولی اثر تحریف مونده، یعنی باگش هست اصطلاحاً. میگه چون ابرام 99 ساله بود، همینجا بسم الله تو 99 سالگی هنوز اسحاق به دنیا نیومده. یه اتفاق خاص افتاده. اسماعیل هم 14 سالشه، 13 سالشه که تو 100 سالگی میشه 14 سال که اسحاق به دنیا میاد. این گفته خود تورات. خیلی جالبه. فقط یه بار با ماشین حساب بشینید سالهایی که اینا گفتن رو جمع و تفریق کنید، 100 تا ایراد پیدا میکنید. یعنی کسی که تحریف کرده حواسش نبوده بقیه جاها رو هم درست کنه. الان میگه 99 ساله بود. خب پس 1 سال مونده تا به دنیا آمدن اسحاق و اسماعیل 13 سالشه و ابراهیم رفته سراغ اسماعیل و هاجر. همون قصه قربانی کردن که ما داریم میگیم. با اون قربانی صورت نگرفته. خدا یعنی اجازه نده اسماعیل قربانی بشه، یه قوچی رو فرستاد. حالا خدا اتفاقی افتاده داره صحبت میکنه با ابراهیم. خداوند بر آبرام ظاهر شد و گفت من هستم خدای قادر مطلق، پیش روی من بخرام و کامل شو و عهد خویش را در میان خود و تو خواهم بست و تو را بسیار بسیار کثیر خواهم گرداند. آنگاه آبرام به روی در افتاد و خدا به وی خطاب کرده گفت اما من اینک عهد من با توست و تو پدر امتهای بسیار خواهی بود. ملت ابیکم ابراهیم ما هم داریم، تو پدر امتهای بسیار خواهی شد و نام تو پس از این آبرام خوانده نشود بلکه نام تو ابراهیم خواهی بود. یه دونه ه بهت اضافه کردم. این ه چیه؟ این حرف همساست. همسا نماد یک دست بود، دستی که 5 انگشت داره و 14 بند. خوب دقت بفرمایید. یعنی من به تو بعد از این الف بت جیمل دالت ها، این حرف پنجمه. میگه به تو ما 5 تا رو دادیم، 5 تایی که توش 14 تا ازش به دنیا خواهند آمد. یعنی اینجا چه ماجراییه؟ سربریدن ماجرا قربانی اسماعیله و صحبت ذریه از طریق اسماعیل. اصلا اسحاقی به دنیا نیومده که راجع اون بخوان صحبت کنه. اسحاق سال بعد به دنیا میاد. حالا بخشای دیگه تورات راجع اون صحبت کرد. این اصلا راجع به اسماعیله. بخشای اینو هی اومدن اضافه کردن. مثلا از بخش خدمت شما عرض کنم 9 به بعد یهویی میگه اما خب اسحاق هم مهم است. مثلا اسحاق هم چیز اضافه کردن اینجا. اسحاق هنوز به دنیا نیامده. در مورد کی داری صحبت میکنی؟ خودشون میگن اسحاق به خاطر این اسمش اسحاق شد، به خاطر اینکه مادرش خندید. از ضحکه میاد یه ایزک. اونا اینجوری تلفظ میکنن. اسحاق خندید که من پیرزن بچه‌دار میخوام بشم. خودش خندش گرفت. اسماعیل هم اسماعیل، خدا شنید. ریشه زبانشون یکی دیگه، عربی و عبری. خب حالا اینجاش جالبه. و تو را بسیار بارور نمایم و امتها از تو پدید آورم و پادشاهان از تو به وجود آیند و عهد خویش را در میان خود و تو و ذریه بعد از تو استوار گردانم که نسلم بعد نسل عهد جاودانی باشد تا تو را و بعد از تو ذریه تو را خدا باشم. و زمین قربت تو، همینجوری که اومدی قریبی، یعنی زمین کنعان را به تو و بعد از تو به ذریه تو به ملکت ابدی دهم و خدای ایشان خواهم بود. اینا میگن رو همین حساب، یعنی همون فلسطین مال کیه؟ مال حضرت ابراهیم و ذریه‌اش. و باشه الان دست عرباست از اسماعیل. شما چرا ناراحتین؟ وعده عمل شده دیگه. مشکل اینجاست که شما نجات پرستی، فقط میگی بچه‌های اسحاق آدمن، بچه‌های اسماعیل نه. دقت هم بفهمید طرحی هم که الان گذاشتن معامله قرن یا طرح قرن، طرح ابراهیم اسمش گذاشتن ابراهیم. نتانیاهو در سازمان ملل هم که سخنرانی کرد گفتش که ما میخوایم آشتی بین فرزندان اسحاق و اسماعیل به وجود بیاریم. شما اصلا فرزندان هاجر رو آدم حساب نمی‌کنید. تورات اینطور میگه. ببینید ما عمیقاً بین صهیونیسم و یهود تفاوت قائلیم. من خودم الان مثالاشو آوردم، فیلماشون هم آوردم. شما دیدین امروز ریختن کنگره هم گرفتن یهودیای ضد صهیونیست که مخالف اسرائیلن. کنگره آمریکا ریختن گرفتن. اما نکتهش کجاست؟ اما اینها ریشه‌هایی در تحریفات توراتی دارد. یه ریشه‌های اینجا هست. یعنی روی اینا دست می‌ذارن. اینجوری نبوده که شما فکر کنید از خودشم همینجوری ساختن تراشیدن. یا آرام آرام تحریف صورت گرفت. چون کتاب خدا بود میگفتن اصل این که دیگه کتاب خداست، فکر ما یه آیه قرآن داشته باشیم. نمیتونیم ازش بگذریم دیگه. اگر بپذیره تحریف شده، پس قبول کرده دینش از یک منشأ تحریف شده گرفته. از کجا معلوم بقیه حرفا درست باشه؟ ببین بدترین اتفاق اینه که یک دینی تحریف بشه. روی این حساب میگم ما باید بریم فلسطین رو بگیریم صمیمی کنم. یه نکته دیگه هم توی جزء تحریفات اینا به شما بگم. جالبه. خدا که داره حرف میزنه لازم نیست بگه یعنی. متوجه چی میگم؟ معمولا این جایی که این خاخامای کودن برداشتن تحریف کردن، اینقدر خنگ بودن یعنی رو گذاشتن مونده. خب یه جایی که ما که پژوهش میکنیم رو کتاب مقدس دست میذاریم، جایی که یعنی داره. فلان یعنی این.
خب برای چی بگی یعنی مثلا و زمین قربت تو حضرت ابراهیم میدونست کجاست؟ میدونست کجاست دیگه؟ من کجا غریبم؟ فکر کنم مثلا من فرض کنم مثلا اهل مثلا اصفهان باشم تهران بگن تو این سرزمین قربتم میدونم دیگه تهرانم قربتم یعنی تهران. اینجا یه خورده بازم میخوام بگم این مشکوک هستش. پس خدا به ابراهیم گفت و اما تو عهد مرا نگه دار تا و بعد از تو ذریه تو در نسل هایشان. بعد میره تو بخش 10 تا 19 که به این ماجرا ربطی نداره، ماجرا اسحاقو میکشن بیارن واسه اسحاق هنوز به دنیا نیومده. و اما در خصوص اسماعیل تو را اجابت فرمودم، اینک او را بارور برکت داده بارور گردانم و او را بسیار بسیار کثیر گردانم. 12 رئیس که گفتیم این ناسییم لفظش. ناسی در زبان عبری یعنی امام، ناوی یعنی پیغمبر. میگه این کسانی 12 نفر میگن که از پیغمبر مقامشون بالاتر از پیامبری. این معادل 124 بقره است. میگه انی جاعلک للناس اماما، به حضرت ابراهیم که تو امام شدی. به ابراهیمی که بارهاش از من شنیدید، ابراهیمی که قبلش نبی بوده، مرسل بوده، اولوالعزم بوده، خلیل الله بوده. سوال ما این چه جایگاهی است که پیغمبر هم به اون نمیرسه؟ و بعد از اون آزمایش بزرگ که ما می‌دونیم سربریدن اسماعیل و قربانی کردن اسماعیل، میگه انی جاعلک للناس اماما، تازه امام شدی. اونجا میگه ادونای نسی، امام خدا. اما اینا تو ترجمه ناسی رو اومدن چی ترجمه کردن؟ همین الان تو اسرائیل به ناسی این رئیس جمهور، کسی که بر همه حاکمه. همین الان معادل عبری جدیدش رو ساختن، به رئیس جمهور میگن نشی، سه و شه تلفظ میکنن ناسی. اونجا دقت کن تو اون سوره میگه للناس اماما، نه لقومک، تو بر همه امام شدی. فرق امام و پیامبر چیست؟ این که به کل انسان‌ها رسالت بر کل انسان‌ها دارد، نبی بر یک قوم خاص. پیامبر خود ما هم امام هم بوده است که بخشی از مسلمانان شأن امامت ایشون رو نمی‌بینن متأسفانه.